دوستان و همراهان همیشگی به میس فود خوش اومدین. امروز اومدم تا آموزش بدم چطور این شکلات صبحانه آماده میشه. شما رو دعوت میکنم تا آموزش این شکلات صبحانه جذاب رو ببینید. خب بریم برای درست کردن این شکلات صبحانه که با 4 قلم مواد ساده و سریع آماده میشه. میتونید از اون برای روکش و فیلینگ کیک هم استفاده کنید. مواد ساده‌ای داره که 4 قلم بیشتر نیست. این 4 قلم شامل 1 لیوان شیر، 1 لیوان شکر، 1 لیوان روغن مایع و 2 قاشق غذاخوری پودر کاکائو. امیدوارم درست کنید و لذت ببرید. شکر، شیر و پودر کاکائومون رو اضافه میکنیم و صبر میکنیم که همدمای محیط بشن. یک مقدار زمان میدیم و بعد ادامه کار. همراهان میس فود، حمایتتون برام انگیزه هست تا ویدیوهای آموزشی بیشتری براتون بذارم و اینکه حمایتتون باعث دلگرمی من میشه تا راهم رو ادامه بدم و این خیلی برام با ارزشه. پس لایک، کامنت، شیر یادتون نره و اگه دوست داشتید میس فود رو همراهی کنید چنل من رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای من رو ببینید و زنگوله رو هم بزنید تا جزو اولین افرادی باشید که ویدیوی من رو دیده. و تو کامنت ها بگید دوست دارید آموزش چه غذاهایی رو سادهش رو براتون بذارم. خوشحال میشم جوابش رو کامنت کنید و به مدت 4 دقیقه با میکسر میکسش کنید. خب این هم نتیجه کار. شکلات صبحانه من آماده شد. شما میتونید از اون برای روکش یا فیلینگ کیک هم استفاده کنید و صبحانه روی نون توست بزنید و نوش جان کنید. این شکلات صبحانه حسابی خوشمزه شده. امیدوارم درست کنید و لذت ببرید. اگه از این آموزش خوشتون اومد کانال من رو سابسکرایب کنید. میس فود رو در اینستا فالو داشته باشید. تا آموزش بعد، خدا نگهدار.